مسئله 264. توی این مسئله یک مکانیزمی هست که نیروی F'i به یک قسمتش داره وارد میشه، میگه معادل این نیروی F رو یا معادل نیرو کوپلش رو در نقطه O حساب کنید. خب قاعدتا در نقطه O ما مقدار خود نیرو رو خواهیم داشت و اگر بخوایم گشت آور نیروی F رو حول نقطه O پیدا بکنیم، میتونیم F رو بیایم و تجزیهش بکنیم. F تجزیه میشه به دو تا مؤلفه F کوسینوس تتا و F سینوس تتا. خب گشت آور نیروی F رو حول نقطه O وقتی بخوایم پیدا بکنیم، از روی مؤلفه هاش مقدار Mش می شود. یک مؤلفه افقی داره که مؤلفه افقیش به صورت پاد ساعت گرد حول نقطه O دوران میکنه. پس من میام و علامت پاد ساعتگرد رو برای منفی و علامت ساعتگرد رو مثبت در نظر میگیرم. مقدارش میشود F سینوس تتا ضرب در خب بازوش یا فاصله این نقطه O از نیروی F سینوس تتا چقدر میشه؟ یک H داریم از اینجا، از محل اعمال نیرو تا لب میله و یک R هم کلش رو داریم. یعنی من اگر بیام R رو شعاع انحنایی که اینجا هست رو منهای H بکنم، اختلاف این فاصله ها به دست میاد. یعنی R منهای H، R این با این قسمت هست، این شعاع R دیگه، یعنی از کل این نیم دایره R خواهد بود شعاعش. پس R منهای این قسمت که H هست، اگر این رو کسر بکنم از هم، مقدار بازو به دست میاد. پس مقدار بازو می شود R منهای H. خب مؤلفه عمودی چی؟ مؤلفه عمودی یا F کوسینوس حول نقطه O گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. پس به اضافه با مؤلفه عمودی یعنی F کوسینوس تتا ضرب در خب فاصله چقدر هست؟ یک B داره. من فاصله این نقطه رو تا O میخوام. یک B داره و یه دونه R هم اینجا داره دیگه. این انحناء شعاعش R هست. پس ضرب در B به اضافه R بایستی بکنم. B به اضافه R فاصله مؤلفه F کوسینوس هست تا نقطه O. خب مقادیر رو میتونم جایگذاری هم بکنم. منهای F رو داده 520 تا 520 ضرب در سینوس تتا. تتا رو داده 15 درجه، سینوس 15 درجه ضرب در R منهای H. R رو داده 325، منهای H رو داریم 215 پرانتز بسته به اضافه F همون 520 هست ضرب در کوسینوس 15 درجه ضرب در B رو داده 450 میلیمتر به اضافه R هم بود 325. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. حساب کنم من منهای 520 ضرب در سینوس 15 ضرب در پرانتز باز 325 منهای 215 به اضافه با 520 ضرب در کوسینوس 15 ضرب در پرانتز باز 450 به اضافه 325. این مقدار می شود 374463. منتهاش چون واحدها بر حسب میلیمتر هست، برای اینکه تبدیل به مترش بکنیم من این عدد رو تقسیم بر 1000 میکنم که مقدارش میشود 374 ممیز 46 نیوتن متر. میتونیم کل این اعداد رو ضرب در 10 به توان منهای 3 بکنیم که این عبارت هایی که بر حسب میلیمتر هست تبدیل به متر بشه. مقدارش میشه 374 ممیز 46 نیوتن متر. اگر دقت بکنید توی صورت سوال یک زاویه فی هم داده مقدار 10 درجه. این زاویه فی به این درد میخوره که ببینید این فی زاویه اینجاست. من اومدم F رو توی این جهت تجزیه کردم، در اصل محور مختصاتم رو
اومدم و در جهت عضو و در جهت این عضو گرفتم. میتونستیم محور مختصات رو به صورت کارتزین بگیریم به این شکل. اون وقت نیاز به این زاویه فی پیدا میکنیم تا بتونیم این F رو در جهت کارتزین تجزیهش بکنیم و خب قاعدتا محاسبه فواصل اثر این نیرو تا نقطه او یه مقدار پیچیده تر میشد، ولی شدنی بود. یعنی میشد با این مثلثی که اینجا ترسیم میشه این فاصله ها رو حساب کرد و مقدار رو حساب کنیم. ولی الان به این ترتیب که من اومدم نیروی F رو تجزیه کردم در این جهت و در این جهت، محاسبه این گشتاور خیلی ساده تر شده. خودش اومده و محور مختصات رو به صورت XY هم داده اینجا، ولی توی این جهتی که ما تجزیه کردیم خیلی راحت تر میشه مقدار رو حساب کرد. دقت بکنید مقدار گشتاور تفاوتی نمیکنه که شما F رو در چه جهتی بیاید تجزیه بکنید. در هر جهتی که راحت تر هستید و میشه حساب کرد بهتره که تجزیه بشه تا مسئله راحت‌تر و ساده‌تر حل بشه.